این هفته خبر تو خبر داره براتون. از جدیدترین اکتشاف رئیس جمهور زوار در رفته عظما که میگه مشکل نبودن کار نیست. پس مشکل نبودن کار نیست. بودجه اعتبارات اینجا خودش پولسازه برای کشور، تولید میکنه، کار مولد خودش پولساز، اعتبارسازه. اینا مشکل نیست. من به ذهنم میرسه با همه حرفایی که الان شنیدم، فکر میکنم محور اساسی مشکلات اینجا مشکل مدیریته. بله، مشکل مدیریته. حالا بریم ببینیم آخوند رئیسی برای حل مشکل مدیریت چه اقداماتی کرده. رؤسای جمهور ایران و روسیه پس از بیش از 1 ساعت ملاقات خصوصی به مذاکراتشان در حال قدم زدن در حیاط دفتر رئیس جمهور ادامه دادند تا رئیس جمهور روسیه برخلاف پروتکل همیشگیش سوار بر خودروی رئیس جمهور ایران شود و همراه یکدیگر به ملاقات رهبر انقلاب بروند. البته هم عظما و هم رئیس جمهور 6 کلاسش به خوبی میدونن که این قدم زدن ها و ملاقات ها نه تنها نتیجه ای نداره، بلکه خودشون رو ضایع‌تر میکنه. حالا این شما و این یکی دیگه از دستاوردهای عظما در عرصه مدیریت اقتصادی، رونمایی از روبل در بانک مرکزی. برای اولین بار روبل در نمایشگر بانک مرکزی به عنوان ارزی قرار گرفت که می شود روبل رو با ریال مبادله کرد. داریم تلاش می کنیم که روبل تجار ایرانی در داخل روسیه بماند و از این طرف ما بتونیم با ریال باشون تسویه حساب بکنیم به یک طریق منصفانه‌ای که تجارمون هم ضرر نکنن، به دلیل اینکه تجارت ما چون به اصطلاح از طرف روسیه مثبت هست، ما نیازمند این هستیم که بتونیم این عقب ماندگی رو جبران بکنیم. اگه شما فکر میکنید عظما و نظامش در عرصه بین المللی خیلی منزوی شدن، به حرفای این سیب زمینی پشندی توجه کنید که با یه استدلال ساده کل تصوراتتون رو تغییر میده. چند کشور آفریقایی به زودی ویزاهاشون رو، کشورهایی که پول دارن، الان چند تیم دارن، بعضی کشورها میان اینجا، قدرت خریدشون بالاست و دارن واسه ایرانیا به مدت 2 هفته تا 3 هفته دارن ویزا رو برمیدارن. شما اجازه بدید این در چند هفته آینده این ویزا برداشته شد، ما اعلام میکنیم که کدام کشور. به این ترتیب معلوم شد که عظما و نظامش در عرصه بین المللی دوچار نوعی اسکولیسم شده. یه چیزی توی این مایه ها. یکی دیگه از اقدامات آخوند رئیسی برای مدیریت بحران‌های اقتصادی، پخت بزرگترین کیک جهان برای مزدوران عراقیش بود. توفیق اینو پیدا کردیم که توسط 15 نفر از قنادای ساوه بزرگترین کیک جهان رو به متراژ 1433 متر که سن قدیر هست و به وزن 20 تن آماده کنیم. این ابتکار عمل هنرمندان و شیرینی پزان ایرانی را عراقی ها کاملا ستودند، چرا که تجربه هم زیبا بود و هم شیرین. جلال خالدی، خبرگزاری صدا و سیما. پول مردم رو در شرایطی خرج مزدوراشون میکنن که وضعیت مردم ایران اینه. سلام فرمانده، این 3 قلم جنس بنجل پسمانده فکر میکنی چقدر در اومده واسه من درمانده؟ ای رهبر پیر خرفته وامانده، 12,000 تومن و 400 تومن یارانه میدین فکر میکنین شاهکاره؟ ای توف به قبر پدر مادرتون.
شیوه مال مردم خوری توی نظام ولایت یه چیزی توی این مایه هاست. یادتون میاد آخوند رئیسی در نمایش انتخاباتش راجع به گشت ارشاد چی گفته بود؟ به نام نظام اسلامی چرا یه برخوردای یه حرفایی زده میشه؟ ما گشت ارشاد خواهیم داشت برای مدیران. الناس علی دین ملوکهم. اگر دولت مردان خوب عمل کنن مردم خوب. خیلی متشکرم از جناب عالی. حالا بعد از گذشت بیش از 1 سال از روی کار اومدن آخوند رئیسی ببینید به وعده‌اش چطور عمل کرد. علاوه بر گشت ارشاد شیوه های دیگه هم برای مردم آزاری دارن. مثلا مردم اینجا اومدن برن کنسرت، اما آخوندا و بسیجی ها بلنگو گذاشتن و نوحه پخش میکنن. البته این شیوه های مدیریت آخوند رئیسی بی پاسخ نمیمونه و مردم جای جاش حق این جماعت رو کف دستشون میذارن. چه زری زدی همون زرتو بزن. چه زری زدی همون زرتو بزن دوباره. همون زرتو بزن. عوضی فیلم بگی ازش بیرون. یا برو بیرون. بسیجی های کتک خورده هم چاره جز این مسخره بازی ها ندارن. البته این وضعیت رو خود عظما قبلا پیش بینی کرده بود. دوران بزن در رو گذشته. بزنید میخورید. طیاره عظما در حال سقوطه و هیچ چتر نجاتی هم نمیتونه به دادش برسه. نه خر عظما طوری در باطلاق سر کوب گیر کرده که مجبور شدن میزگردهای نمایشی ترتیب بدن و توی تیویش چنین سوالاتی بپرسن. سوال ویژه‌ای که الان وجود داره اینه که همین امیرالمومنین علیه السلام حکومت تشکیل دادن، حضرت رسول حکومت تشکیل دادن. در زمان خود این حضرات ما گشت ارشاد داشتیم. حالا جواب کارشناس ولایت مدار رو ببینید که اینطوری آب پاکی رو روی دست همه میریزه. ما امروز اگر یه دزدی اون شرایطو داشت و دزدی کرد حق داریم دستش رو قطع کنیم یا نه؟ یا میگیم چون پیغمبر و امیرالمومنین دستش رو قطع نکردن ما هم قطع نمی‌کنیم؟ ما اصلا کار نداریم پیغمبر و امیرالمومنین کارو کردن یا نکردن. میگیم دین این حکم داده، پس ما حق داریم چیکار کنیم؟ اجرا کنیم. این نکته اول بود. حالا سری بزنیم به ساخت و سازهای دولت آخوند رئیسی و پلی که هنوز افتتاح نشده شروع کرده به ریزش. افتتاح نشد یا حسین پل افتتاح نشده یه پیدا کردن در حال ریزش. پل افتتاح نشده داره میریزه، بعد این آخوند مشنگ رفته داره یه قهوه خونه رو افتتاح میکنه.
بعد از روزه‌های عظما درباره جهاد تبیین و این کشکیات، آخوندا کلی فکر کردن، النهایه به این ایده رسیدن. I have a sincere question, since when God's choice was an election. Nasabi, I have a sincere question, since when God's choice was an election. From Adam to the best of creation, from Adam to the best of creation, revelation after revelation. این روزا سگ دعوا و به هم پریدن تبدیل به موزیک متن همه برنامه‌ها و جلسات آخوندا شده. منابع عمومی رد به حمله عمومی داره. شما اگه پوز میدید که ما جاده ساختیم، عجیب مردم ساختیم. صبوری کنید. دائم توهین می‌کنه. 2 دقیقه شما صبوری کنید. شما به هر کسی که بهتون تحریک کنه. نه من خواهش می‌کنم شما صبوری کنید. ایشون صحبتشون رو بکنن تا این به اختیار شماست. چون شاهد نمیشه که انتقاد آقای رفسنجانی باید بشنوید. چه ربطی به حمله نقل عمومی داره؟ منابع حمله نقل عمومی عجیب مردم. آقای دکتر حسینی آخرش هم نقل عمومی. منابع حمله نقل عمومی عجیب مردمه. 2/3 مردم این شهر اصلا ماشین ندارن. 2/3 مردم این شهر اجاره نشین نه. دولت بزنه دیگه. شما اون اجاره نشینا رو بدبخت کردید باش پروژه بسازید. بابا جان آقای دکتر حسینی ما مجبوریم لایو رو قطع کنیم به خاطر اینکه هیچ گفتگویی. از اونجایی که زمین صفر شده، مهره‌های ولایت همینطوری به هم شاخ میزنن. فرقی هم نمیکنه درون باندی باشه یا باندی، در هر حال میزنن به سر و کله هم. هیچ پهنه‌ای نیست که از گزند خمینی ملعون در امان مونده باشه، از جامعه و سیاست تا فرهنگ و ادبیات. یه نمونه رو ملاحظه کنید. اونها را ما خواهیم تکلیفشون رو معین کرد. عفوشون نمی کنیم، نخواهد کردن. یه پرورش دهنده شیر بعد از مدت‌ها برگشته تا یه سری به شیرهایی که بزرگشون کرده بزنه. واکنش شیرها خیلی دیدنیه، با هم ببینیم. Look, the lions are coming and I haven't seen them in 5 entire